عباس میرزا شاهزاده قاجاری و برادر ناتنی ناصرالدین شاه بود. پدرش محمد شاه از بین تمام فرزندانش به عباس میرزا و البته به مادرش خدیجه چهریقی علاقه بسیار زیادی داشت و به این پسرش لقب نایب السلطنه داده بود. توی این ویدیو سرگذشت عباس میرزا رو براتون بازگو میکنیم. پس تا پایان این ویدیو همراه ما باشید و این ویدیو رو از دست ندید. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. عباس میرزا ملکارا سال 1218 خورشیدی توی شهر تهران به دنیا اومد. عباس میرزا دومین پسر محمد شاه و برادر ناتنی ناصرالدین شاه بود. پدرش محمد شاه اسم اون رو به یاد پدر درگذشتش عباس میرزا گذاشت. عباس از ناصرالدین شاه کوچکتر بود و مادرش خدیجه خانم چهریقی هم از تبار کرد و سنی مذهب بود و به همین خاطر نمیتونست ولیعهد بشه. محمد شاه عباس میرزا رو بیشتر از بقیه فرزندانش دوست داشت و بهش لقب نایب السلطنه داده بود. محمد شاه منش صوفیگری داشت و علت ازدواجش با خدیجه خانم هم این بود که پدر و مادر خدیجه خانم هر دو از مریدان فرقه های صوفیه بودند. محمد شاه به همون اندازه که از مهد اولیا مادر ناصرالدین شاه بیزار بود به خدیجه خانم چهریقی علاقه زیادی داشت. عباس میرزا همواره مورد سوء ظن ناصرالدین شاه بود، چون که فکر میکرد اون به دنبال به دست آوردن تاج و تخت پادشاهیه و مهد اولیا هم که خدیجه خانم توجه همسرش رو از اون گرفته بود کینه عمیقی از این مادر و پسر داشت. زمانی که محمد شاه تو قصر محمدیه تجریش از دنیا رفت، عباس میرزا 9 سال سن داشت و ناصرالدین میرزا توی تبریز بود. میدونیم که بعد از فوت محمد شاه مهد اولیا 40 روز اداره کشور رو به دست گرفت تا پسرش ناصرالدین میرزا به تهران برسه و بر تخت سلطنت بشینه. 2-3 روز بعد از ورود شاه به تهران همه جواهرات و اموال عباس میرزا و مادرش مصادره شد و اونا رو متهم کردن که با خوندن ورد و دعا روی محمد شاه تأثیر گذاشتن و این اموال رو به دست آوردن. خدیجه خانم هم نگران بود که مهد اولیا به خاطر خطری که از طرف عباس میرزا و مادرش احساس میکرد دستور مسموم کردن و کشتن عباس میرزا رو بده. به خاطر همین از سفارت انگلیس خواست که از پسرش حمایت کنن. کاردار سفارت هم بهش اطمینان داد که سفارت سلامت پسرش رو تضمین میکنه و اگر لازم باشه مادر و پسر رو توی سفارت پناه میده. ناصرالدین شاه برای اینکه عباس میرزا رو از پایتخت دور نگه داره اونو حاکم قم کرد و به این شهر فرستاد. بعد از مدتی هم به خاطر حمایت انگلستان براش مقرری تعیین کرد و به بغداد تبعیدش کرد تا اینکه روزی کنسول انگلیس توی بغداد به عباس میرزا اطلاع داد که دولت انگلستان با دولت ایران وارد جنگ شده و نزدیکه که بوشهر و خوزستان رو اشغال کنه و اون باید آماده بشه تا به بوشهر بره و سلطنت جنوب ایران رو قبول کنه. عباس میرزا این پیشنهاد رو قبول نکرد و دوران اختلافش با انگلیس از همین روز شروع شد و بعد از این بود که بعد از 27 سال که تو تبعید عراق و ترکیه بود با اجازه ناصرالدین شاه به ایران برگشت. البته بعد از برگشتن به ایران انگلیسی‌ها چندین بار خواستن که اونو ولیعهد ناصرالدین شاه قرار بدن که البته این تلاش‌ها بی‌نتیجه موند. ناصرالدین شاه به عباس میرزا لقب ملکارا داد و حکومت زنجان رو به اون سپرد. عباس میرزا هم تو تمام دوران سلطنت برادرش نگران جونش بود و بعد از مدتی از ترس به قفقاز فرار کرد و این بار با وساطت میرزا حسین مشیرالدوله که اون زمان وزیر جنگ و خارجه بود تو سال 1257 به ایران برگشت. بعد از قتل ناصرالدین شاه مظفرالدین شاه اون رو به دربار سزار روسیه فرستاد و کمی بعد هم وزیر عدلیه شد. عباس میرزا ملکارا که قدی متوسط داشت و ظریف اندام و خوش قیافه و دارای صدایی زیر بود تو سال 1277 خورشیدی در حالی که حدوداً 60 سال سن داشت و نامزد ایالات خراسان شده بود تو تهران در حالی که سوار بر اسب بود سکته کرد و از دنیا رفت. جنازه اون رو به قم بردن و کنار قبر پدرش محمد شاه به خاک سپردن. عباس میرزا زیر نظر رضاقلی هدایت تربیت شده بود. رضاقلی خان هدایت شاعر دوره قاجار و مدتی هم رئیس دارالفنون بود.
عباس سواد ادبی خوبی داشت و کتابی هم در شرح حال خودش نوشته بود. از اتفاقات دوران نوجوانی عباس میرزا همراهیش با شاه و امیرکبیر در سفر اصفهان تو آخرین روزهای صدارت امیر بود. تو این زمان ناصرالدین شاه رفته رفته به وسیله اطرافیانش نسبت به امیر بدبین شده بود. حتی شایعه کرده بودند که امیر قصد برکناری ناصرالدین شاه و به تخت نشوندن عباس میرزا رو داره تا بعداً عباس میرزا رو کنار بزنه و خودش جای اونو بگیره. عباس میرزا بعداً تو خاطرات خودش به صراحت این موضوع رو رد میکنه و میگه که بین اون و امیر هیچ دشمنی وجود نداشته. تو راه برگشت به قم که رسیدن، شاه دستور داد که عباس میرزا و مادرش مدتی رو توی قم بمونن. عباس میرزا توی خاطراتش نوشته اسماعیل جدیدالاسلام که از پیشخدمتان مقرب بود با دستخط همایون آمد و خلاصه مطلب این بود که چون در تهران مفسدین بسیارند تو باید در قم بمانی. تهران آمدنت صلاح نیست. چون بجز اطاعت چاره ای نبود ماندم. نکته مهم در این میون اینه که امیر با تصمیم شاه موافق نبود، ولی شاه توجهی نکرد. این اولین بار بود که شاه نسبت به نظر امیر بی‌اعتنایی میکرد. به همین خاطر مورخان این اتفاق را اولین نشونه سقوط رابطه امیر و شاه میدونن. در روز بعد از برگشتن شاه و امیر به تهران، عباس میرزا حاکم قم شد. بعد از قتل امیرکبیر، جاستین شل وزیر مختار وقت بریتانیا تو ایران نوشته در دربار شایعه شده که دومین قربانی کینه‌توزی و انتقامجویی مادر شاه عباس میرزای نایب السلطنه برادر ناتنی ناصرالدین شاهه. اطلاع پیدا کردم شخص شاه هم در این دشمنی با مادرش شریکه. همینطور از منبع موثقی شنیدم که علت اصلی ناخشنودی شاه نسبت به مرحوم امیر نظام همین جانبداری او از نایب السلطنه و مادرش بوده. شعل بعداً در نامه‌ای خطاب به ناصرالدین شاه می‌نویسه حکومت شهر قم که تبعیدگاه مغضوبان سیاسی به شمار میره شایسته مقام تنها برادر پادشاه نیست. دولت ملکه انگلستان به سرنوشت و نیکبختی او علاقه خاص داره. باید به پایتخت برگرده و در سایه رأفت پادشاهی به آسودگی زندگی کنه و از هر گزند و کینه‌ای در امان باشه. و این کیفیت رو دولت انگلستان در اساس مناسبات خودش با ایران در نظر خواهد داشت. به هر حال رفتار دولت انگلستان در دل ناصرالدین شاه ترسی انداخت که بعد از دستور قتل امیرکبیر دیگه به طور علنی به قتل‌های سیاسی دست نزنه. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگر هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.